قوانین مشترک برای درس‌های نیمه از راه دور. از همدیگر 2 متر فاصله بگیرید. هیچ بغل کشی یا قول دادن وجود نداشته باشه یا نباشد. دستهایتان را به طور کامل و مرتب بشویید. یکدیگر را در مکتب به غذا و نوشیدنی دعوت نکنید. کافی یا چای برای خرید وجود نخواهد داشت. کافی و چای در مکتب برای خریدن وجود نخواهد داشت. بدون داشتن کدام تقسیم اوقات هیچ شاگردی نمیتواند در مکتب بماند. حد اکثر 2 نفر در اتاق نماز بودن میتوانید. از آسانسور 1 نفر میتواند که استفاده کند. او هم تنها کسی که مشکل جدی دارد. وقتی که مریض هستین در خانه بمانید. هر کس مسئولیت شخصی خود را بگیرد. تشکر.